سلام، به این بخش از ویدیوهای ما خوش اومدید. توی این ویدیو میخوایم بریم سراغ 5 تا از گرونترین فاجعه های کشتی های کروز. از برخورد یک کشتی تفریحی عظیم با صخره‌ای در آبهای کم عمق و واژگون شدن در مرزهای جهانی تا آتش سوزی کشتی در سواحل نیوجرسی که صدها مسافر رو مجبور به پریدن توی آب کرد. اینجا قرار 5 تا از گرونترین فاجعه های کشتی های کروز در طول تاریخ رو بررسی کنیم. شماره 5 کارناوال اسپلندر. کارناوال اسپلندر یک کشتی تفریحیه که به وسیله خط کروز کارناوال اداره میشه. در 8 نوامبر سال 2010 بود که این کشتی به مشکل جدی برخورد. توی دومین روز از سفرهای آبی از ساحل طولانی به سمت رود مکزیک اشکال جدی به وجود اومد و یکی از موتورخونه‌ها دچار آتش سوزی شد. در حالی که احتمال بروز آتش سوزی توی این مکان بسیار کمه، این آتش سوزی خیلی زود به کابل‌های برق رسید و برق کل کشتی رو قطع کرد. در زمانهای قدیم وقتی کشتی‌ها بادبان داشتن، نبود برق مشکلی نداشت. اما برای کشتی‌های کروز مدرن این موضوع یک مشکل جدی محسوب میشه. آتش خیلی زود فروکش کرد و کسی صدمه‌ای ندید، اما خسارت زیادی به کشتی وارد شد. کشتی با 4500 مسافر و بدون برق وسط دریا گیر افتاده بود. هیچ راهی برای برگردوندن برق به موتورها وجود نداشت. بنابراین این کشتی به وسیله یک یدک‌کش به کالیفرنیا برگشت. از اونجایی که هیچ برقی برای تهویه هوا و سردخانه وجود نداشت، مسافران بیچاره این کشتی باید از طریق دیگه‌ای خودشون رو سیر می‌کردند. نیروی دریایی با فرستادن هلیکوپتر حامل غذا و خوراکی‌ها رو بهشون تحویل داد. هزینه بلیت مسافران بهشون برگردونده شد و یک کوپن برای سفر دریایی رایگان بهشون داده شد. کل این فاجعه 100 میلیون دلار در کارناوال هزینه برداشت. شماره 4. اما آتش تنها زنگ خطر برای کشتی‌های کروز به حساب نمیاد. در 13 ژانویه سال 2012 کشتی کروز ایتالیایی یعنی کاستا کانکوردیا راه‌های دیگه‌ای رو برای آسیب دیدن تجربه کرد. طی یک سفر 7 روزه، کاپیتان تصمیم گرفت تا کشتی رو کمی از مسیر منحرف کنه تا به جزیره گیلو نزدیک بشه. اما این یه اشتباه مرگبار بود. این کشتی با یه صخره زیردریایی برخورد کرد که باعث واژگونی و تا حدودی غرق شدن کشتی در سواحل شد. یه عملیات نجات 6 ساعته طاقت فرسا تقریباً همه افراد رو به ساحل رسوند. اما در نهایت 33 نفر توی این داستان غم‌انگیز جون خودشون را از دست دادن. با این حال چطور ممکنه علیرغم امکاناتی که این کشتی‌ها دارن بازم چنین اتفاقاتی رخ بده؟ تحقیقات انجام شده از کاپیتان فرانچسکو اسکاتینو برای پرسیدن علت خارج شدن از مسیر نشون داد که ظاهراً کاپیتان بعد از مشاهده اولین نشونه‌های خطر کشتی و مسافران رو ترک کرده، اما بعداً به جرم قتل عمد شناخته و به 16 سال زندان محکوم شد. این کارناوال تا به حال همچین جنایتی رو به خودش ندیده بود. این کشتی هم توسط شرکت بیمه به عنوان یک خسارت کلی شناخته شد. عملیات نجات این کشتی یکی از بزرگترین عملیات‌های نجات دریایی در طول تاریخه. این کشتی توسط 2 تا یدک‌کش به حالت عمودی اولیه‌اش برگشت، سپس 200 مایل عقب‌تر یعنی به بندر اصلی خودش در جنوا کشیده شد تا اونو از بین ببرد. کل این فرایند 5 سال طول کشید. هزینه کل این فاجعه مرگبار از جمله غرامت برای قربانیان، شناور شدن و بکسل دوباره اون تقریباً 2 میلیارد دلار تخمین زده شد. شماره 3 کارناوال سانرایز که به نام کارناوال پیروزی هم شناخته میشه، در تاریخ خودش لحظات پیروزمندانه کوتاهی داشته. در سال 2013 این کشتی دچار یه آتش سوزی در موتورخونه عقبش شد که البته توسط سیستم اطفای حریق خودکار خاموش شد و هیچ کس آسیبی ندید، اما درست مثل سالهای شکوهش تمام قدرتش رو از دست داد. حتی فاضلاب هم وارد عرشه مسافران شد و اوضاع رو خرابتر کرد. این فاضلاب علاوه بر بوی بدی که داشت برای سلامت مردم هم خطرناک بود.
این اتفاق باعث شد تا این فاجعه توی فضای مجازی به فاجعه مدفوع شهرت پیدا کنه. در حالی که این کشتی توی آبراهاما لنگر انداخته بود و تعمیر میشد، بادهای شدید و غیر معمول باعث شدن به کشتی دیگه‌ای برخورد کنه. این اتفاق باعث استحکاک 6 متری در بخش عقبی کشتی شد. با این حال در نهایت این فاجعه 80 میلیون دلار خسارت به جا گذاشت. شماره 2. کشتی کروز MTS اوشیانوس یک کشتی فرانسوی بود که سالها قبل از آخرین سفر غم‌انگیزش در سال 1991 ساخته شد. کاپیتان این کشتی یعنی یانیس آوانس 30 سال دریانوردی می‌کرد و کهنه‌کار بود و این نکته مثبتیه. با این حال اوشیانوس با طوفان‌های شدیدی مواجه شد که شرایط واقعاً بدی رو برای کشتی ایجاد کرد، طوری که حتی گارسون‌ها نمیتونستن غذای مردم رو سر میزشون ببرن. هوا که تاریک‌تر میشد، طوفان هم شدت میگرفت. امواج عجیب و غریبی به کشتی برخورد کرد و آب زیادی وارد اوشیانوس شد. بلافاصله برق کشتی قطع شد و موتورخونه رو آب گرفت. اوشیانوس سرگردان به داخل آب بلعیده شد و عمرش به پایان رسید. تا اون لحظه هیچ زنگ خطر و هشداری به مسافران داده نشده بود. در نهایت عده‌ای تعجب کردند که ببینن چه اتفاقی داره میفته. بنابراین به قسمت عرشه رفتن تا ببینن چه خبره، اما اونجا هیچ کس رو پیدا نکردن. یکی از خدمه از رادیو برای برقراری ارتباط استفاده کرد تا اینکه جواب رسید هلیکوپترها و قایق‌های نجات توی راه هستند. در نهایت همه نجات یافتند. شماره 1. تایتانیک یکی از معروف‌ترین فاجعه‌های مربوط به کشتی‌های کروزه و هیچ کس قرار نیست فیلمی راجع به کشتی سانرایز بسازه. برخلاف بقیه آثار موجود توی این لیست، تایتانیک برای دوره خودش کشتی منحصر به فردی بود و زمانی که ساخته شد بزرگترین کشتی روی کره زمین بود که برای فعالیت کردن به روزانه 600 تن زغالسنگ نیاز داشت. 176 نفر باید این زغالسنگ‌ها رو بیل می‌زدن تا کشتی حرکت کنه. در 15 آپریل سال 1912 این کشتی به کوه یخ برخورد کرد و غرق شد. فرایند غرق شدن تقریباً 2 ساعت طول کشید تا اینکه سرانجام ناپدید شد و به اعماق دریا رفت. اکثر سرنشینان این کشتی جونشون رو بر اثر سرما و یا غرق شدن از دست دادن. اتفاقاً همون روزی که این کشتی به کوه یخ برخورد کرد، قرار بود یه تمرین اضطراری برای قایق‌های نجات انجام بشه. اما هنوز مشخص نیست که چرا کاپیتان این تمرین رو لغو کرد. تصور میشه که اگه این برنامه اجرا میشد، عده بیشتری جون سالم به در می‌بردن. طی این اتفاقا ما یاد گرفتیم که چجوری یک کشتی ایمن بسازیم تا از بروز دوباره این اتفاقات جلوگیری کنیم. امیدواریم که دیگه توی تاریخ همچین اتفاقی رخ نده. اگه از این ویدیو خوشتون اومد، حتما اونو لایک کنید. ممنون که همراه ما بودین و تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.